درود دوستان، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن که درش به تشریح دانش و معرفت جادوگران و بینندگان شمن مکزیک بر اساس آموزه های دون خوان ماتوس و دون کارلوس کاستانرا میپردازیم. خب خدمتتون هستیم با ادامه مبحث زیبای پیوندگاه یا نقطه تجمع در سیستم معرفتی نوالیسم. عرض به خدمتتون که بچه‌ها ما جلسه پیش اومدیم ادامه دادیم بحث پیوندگاه رو، خواستیم خصوصیاتش رو کرکترایز کنیم دیگه واسهتون. گفتیم مطابق با هر موقعیت ثابت نقطه تجمع یک من وجود داره. درست؟ این من چیه؟ یک موجود انرژیمنده دیگه. چه پیوندگاه بیرون حرکت بکنه فیکس چه به درون حرکت کنه. خلاصه ما یک شیپ انرژتیکی داریم. یک موجود انرژیمندی هستیم. یک من هست، یک موجود با یک ساختار انرژی منحصر به فرد که یک خود منحصر به فرد خاص با یک ویژگی‌های رفتاری و اخلاقی خاص خودش داره زندگی میکنه. این یک من منحصر به فرد هستش که بر اساس عمل سرشیرگیری تراوشات عقاب یک مجموعه تونال ثابت و پایدار رو به عنوان یک جهان درک و مشاهده میکنه. ببینید نکته مهمیه. بنابراین وقتی پیوندگاه شما به حوزه جهان قارچ مثلا جابجا میشه، شما یه مجموعه تونال جدید میبینی، جهان تغییر میکنه دیگه. جهان دقیقاً جدیده. همونطور که اینجا توهمه اونجا هم توهم. اگر اینجا واقعیه اونجا هم به همین نسبت واقعیه. چون دقیقاً یک مجموعه تونال ثابت با یک اپیرنس خاص، با یک ظاهر خاص برای شما تفسیر میشه و تجلی پیدا میکنه. که این کار رو انجام میده پیوندگاه شما در اون موضع که قرار میگیره. بر اساس چه فرایندی؟ اون فرایند رو ما بهش میگیم سرشیرگیری تراوشات عقاب. هر جا که جابجا میشه یک فیوزات جدیدی رو انتخاب میکنه، سلکت میکنه و با فیوزات بیرونی همسو میکنه و ادراک رو برای ما شکل میده. به همین ترتیب ادامه دادیم، گفتیم که متناظر با هر موضع نقطه پیوندگاه این منی که وجود داره یک حافظه انرژتیک رو هم حمل میکنه و این حافظه انرژتیک کاملا مجزا از سایر مواضع نقطه تجمع، کاملا مجزا هستن، مربوط به همون موضع که این حافظه در اون جهان متناظر با اون موضع نقطه تجمع گردآوری شده. شما ممکنه یادت نیاد ولی در هزاران هزار جهان بودی و هستی و خواهی بود. فقط کافی پیوندگاهت رو متناظر با اون جهان ها جابجا کنی تا دوباره به حافظه انرژتیک اون جهان ها دسترسی پیدا کنی. اون موقع یادت میاد. بارها شده دیگه توی همین رویاهای عادیتون به مواضعی سفر کردین و توی دل خود رویا به خاطر آوردید که ای بابا من اینجا بارها زندگی کردم. این به خاطر همون حافظه انرژتیکه. حالت خاص این حافظه انرژتیک تو دقت اول ماست که این حافظه ارگانیک رو برامون پدید آورده که میگیم جایگاهش تو مغز ماست دیگه، بخشی از کالبد فیزیکی ما. حالا مغز ما در واقع این حافظه ارگانیک ما رو هدایت میکنه، یا به عبارت این حافظه انرژتیک ما در دقت اول از کانال مغز ما عبور میکنه و توسط مغز ما مدیریت میشه. این حافظه کارش چیه؟ اصلا حافظه کارش چیه؟ اولین کارش اینه که من رو از بودن در جهان متناظر آگاه میکنه. این که من هستم، این کار حافظه است دیگه. بنابراین واضحه وقتی که شما پیوندگاه رو جابجا میکنی منت تغییر میکنه و حافظت هم تغییر میکنه. اولین بار افش میشی دیگه، یادت نمیاد اصلا من کی بودم، الان چی هستم. به خاطر همون انحلال حافظه است که این با تمرین و تکرار برای سالک جا میفته و ساحران هم تکنیکایی دارن که من بهش خواهم پرداخت. و اومدیم از طریق تئوری‌های مدرن جهان‌های موازی رو اومدیم یه تفسیری داشته باشیم مطابق با همین مقوله پیوندگاه. گفتیم که جهان‌های موازی یعنی همون مجموعه تونال‌های مختلفی که با جابجایی پیوندگاه ما در مواضع مختلف درک و مشاهده میشن. چه شکلی درک و مشاهده میشن؟ بر اساس سطح انرژی که ما داریم. توی ام تئوری که مجموعه ای از استرینگ تئوری های کامپتیبله میان اینطور میگن که این من یک انرژی براش متصوره. حالا کار نداریم از کجا میاد.
این انرژی در یک رابطه انتگرالی در میلیاردها جهان پخش میشه که من پتانسیل حضور در هر کدوم از این میلیاردها جهان رو داره. پس این من تو امان در بی نهایت جهان حضور داره بچه‌ها، به صورت بالقوه. البته چطور به بالفعل تبدیل میشه؟ وقتی که متمرکز باشیم و پیوندگاه رو به موضع متناظر با هر کدوم از اون جهان‌ها جابجا کنیم. اون موقع ما میتونیم جهان‌های دیگه و من‌های دیگه با ویژگی‌های خاص خود اون من‌ها رو تجربه بکنیم. بر اساس نیروی قصد فقط ما یکی از این جهان‌ها رو در کل لمس می‌کنیم. به خاطر همون قضیه دقتی که به دام میفته گفتم این فرمان عقابه که ما رو وادار میکنه به یک درک منسجمی برسیم. انرژی ما متمرکز میشه، کانالیزه میشه به یک جهان خاص که متناظر با همون موقعیت نقطه تجمع هست. بچه‌ها اینم اشاره کردم که این جهان‌ها از نظر توپولوژی و هندسه با هم ارتباط دارن و به طور پیوسته کنار هم چیده شدن. ببینید الان بدن خودتون رو دقت بکنید، 1 اینچ اون طرفتر شما یک جهان دیگه است. یعنی چی؟ به زبان پیوندگاه اگر 1 اینچ پیوندگاهت بخواد جابجا شه تو وارد جهان دیگه میشی. یکی از بچه‌ها سوال پرسیده بود جلسه پیش که اگر من وارد جهان دیگه بشه آیا بدن هم باهاش میره؟ بدن چه اتفاقی واسش میفته؟ که من خیلی موجز گفتم بیشتر توضیحش خواهم داد. این رو اگر یادم رفت بهش برسم بچه‌ها یادآوری بکنید، چون سوال خوبیه. خب بچه‌ها تا اینجا که زحمت کشیدید ما رو تحمل کردید، یه لطفی هم بکنید کانال نومانیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. اگر از این دست ویدیوها خوشتون بیاد لایک رو بکوبید پای این ویدیو که با اقتدارتون جون بگیره. ضمن سوالاتتون رو میتونید کامنت کنید و ویدیو هم واسه دوستاتون شیر بکنید. ممنون. عرض به خدمتتون که این جهان‌ها به طور پیوسته نسبت به پیوندگاه تغییر میکنن و دگرگون میشن. این جهان‌ها چی هست؟ از همون مجموعه تونال‌ها ساخته میشن دیگه. هر چه جابجایی پیوندگاه عمیق‌تر و بیشتر باشه، جهان‌های با هندسه‌های عجیب و غریب‌تری رو ما درک و مشاهده میکنیم. مثلا جهان قارچ، مثل جهان کانابیس که اینا خیلی البته نزدیک به جهان تونالن. اما وقتی که از لایه دقت اول عبور میکنیم وارد کالبد رویا میشیم، آگاهی ما وارد همزاد میشه و از طریق چشم رویا به کیهان نگاه میکنیم، دیگه اصلا فیزیکی نداریم. قوانین فیزیکی اصلا از بین میره. جاذبه مثلا دیگه وجود نداره. کالبد رویا اصلا تحت تاثیر جاذبه نیست. با وجود از قوانین الکترومغناطیسی تبعیت میکنه، مثلا نسبت به الکتریسیته واکنش نشون دیگه. حالا من کار ندارم. یک سری قوانین فعل میشه به دقت دوم و ما فرضاً میگیم جاذبه وجود نداره. پس چطوری هست که کالبد رویا روی زمینه؟ یا چه شکلی هستش که ما بارها رویا میبینیم و داریم راه میریم؟ گاهی اوقات از دیوار عبور میکنیم، گاهی اوقات از روی دیوار راه میریم رو سقف معکوس میشیم. حتی چه شکلی میشه؟ این برمیگرده به سازوکار پرتاب‌های انرژی که از ناحیه معده ما ساطع میشه. به بحثش خیلی تخصصیه و این اصلا یکی از تمرینات مربوط به رویابینیه. رویابینی که پس از دروازه اول هوشیاری من رو به دست میگیره و محیط‌های رویا رو به کنترل خودش در میاره، یاد میگیره که چطوری با این کالبد رویا دست به عمل بزنه، چطور سفرهای طی‌الارضی بکنه. خب طی‌الارض که داریم میگیم یعنی از کرمچاله‌های فضا زمانی استفاده میکنه دیگه. یعنی قوانین فیزیک عادی برقرار نیست، با سرعت ورای نور حرکت میکنه. مثل فکر شما در یک لحظه الان میتونه بپره بره مریخ، سرعتش فراتر از نور دیگه. تو رویا یه همچین سرعتی رو به عین ما داره. یک سری قوانین خلاصه فعل میشه، اما کماکان توی دقت دوم بچه‌ها مثلا عدد وجود داره. دقت میکنه توی دقت سوم که دیگه کلا این قوانین اصلا برچیده میشه، حتی عدد هم وجود نداره. تو دقت سوم فقط انرژی وجود داره، شما فقط انرژی میبینید. و البته یک سری قوانین مجرد که مربوط میشه به بینندگان. اون بیننده‌ای که نیروی قصد رو میتونه ببینه، از اعماق و بیکرانگی میاد توی شارهای انرژی یک سری حفره‌هایی ایجاد میکنه. اون قوانین مجرد میشه مربوط به حوزه تمرکز سوم که حالا ما نمیخوایم واردش بشیم. برای خواستم بهتون بگم این قوانین مطلق نیستن بچه‌ها.
هر کدوم از این مجموعه تونال‌هایی که متناظر با هر موضع نقطه تجمع ادراک و مشاهده میشن از یک سری قوانین تونالی هم تبعیت میکنن. توی تمرکز اول یا دقت اول ما بهش میگیم این قوانین رو قوانین فیزیکی، قانون جاذبه، قوانین نیوتن، اصل همارزی ضعیف، ریلیتیویتی آینشتاین و امثالهم، اینا همه جزء قوانینشن. همینطور از قوانین ریاضی بهره مند میشیم و الی آخر. همینطور اشاره کردم که یک رابطه انتگرالی وجود داره که پیوستگی این جهان‌ها رو ضمانت میکنه به لحاظ تئوریک. البته ببین پیوستگی از نظر توپولوژیک ها این یه خورده شهود ریاضی میخواد، ولی خب من نمیخوام واردش بشم، اصلا نیازم نداره. شما وقتی که درک میکنی، تجربه میکنی جابجایی پیوندگاه رو، دیگه خودت متوجه میشی. این رابطه انتگرالی هستش که توی تئوری پیوستگی جهانهای متناظر با موقعیت‌های مختلف نقطه تجمع رو تضمین میکنه. کل سطح انرژی من به همه این موازه تقسیم میشه، منتها بر اساس نیروی قصد که به اراده ما متصله، این میزان انرژی که ما حمل میکنیم متمرکز میکنه من رو به یک موضع خاص پیوندگاه. نتیجتاً نقطه پیوندگاه در یک موضع فیکس میشه، سرشیردهی‌های متناظر با فیوزات انتخاب شده انجام میشه و نتیجتاً یک جهان به انسجام میرسه. جلسه پیش در مورد انسجام هم گفتیم، یعنی مجموعه تونال پایدار میشه. این میشه درک ما و از این لحظه به بعد هر آنچه که درک میکنیم دیگه فرمان ماست که تبدیل به فرمان عقاب میشه. و این هم بگم که اگر میخوایم دوباره این من رو جابجا کنیم، بریم جهانهای دیگر رو تجربه کنیم، یعنی همین که پیوندگاه رو به موازه دیگه منتقل کنیم. این مستلزم انضباطه که کاهش گفتگوی درونی از لوازم حیاتیشه و مستلزم همینطور کاهش تسلط نیروهای بیگانه است، نیروی ماتریکسی که ما رو قفل کرده توی این دقت اول. بتونیم اراده رو تیز بکنیم و از دقت اول عبور کنیم و بتونیم پیوندگاه رو در جاهای دیگه فیکس کنیم، منهای دیگر رو نتیجتاً تجربه کنیم که انضباط خاصی میخواد. این انضباط باعث میشه ارتعاش کالبد انرژی شما در تمرکز مزبور افزایش پیدا کنه، که انرژی ذخیره میشه و شما میتونید پیوندگاه رو جابجا کنید. حالا برعکس چه اتفاقی میفته اگر متمرکز نباشیم به یک من؟ درست مثل حالت‌هایی که توی شلوغی‌های ذهنی روزمره اتفاق میفته. ممکنه چند نفرتون الان توی همین کلاس باشه. الان من دارم قصه حسن کرد شبستری رو تعریف میکنم، شما مثلا درگیر مکالمه دیروزت با عمه جانت مثلا هستید، مثال حالا میگم، یا درگیری که دیروز با دوستت داشتی، یا امروز وسیلت رو جا گذاشتی توی مترو مثلا، حالا هرچی. این همون نیروی ماتریکس دیگه، یعنی از عدم تمرکز میاد، باعث میشه که این من شما همه جا باشه الا اون جایی که کالبد فیزیکیتون هست در دقت اول. این هم در واقع برمیگرده به تخلیه بی‌رویه انرژی. برعکس دیگه، هی انرژی تو میخوره، پروازگر هی میخوره حمله میکنه، منت رو منتقل میکنه موضعاً به جای دیگه و این نهایتاً کالبد انرژی رو کده رو پارو پوره میکنه. همین میشه مثل کارلوس کاستاندا که دونگنارو میگفتش مثل رادیو اکتیویته میمونه کالبد انرژیش. از عموم ماها همه همینطوری هستیم، بخوایم نخوایم همین. این نتیجه بارز کاهش ارتعاش و نوسانات کالبد انرژیه. به شکل بی‌نظمی پرت و ساطع میکنه، دیگه اصلا از چارچوب خارج میشه. به خاطر تسلط نیروی بیگانه است که من در جلسه بهتون خواهم گفت که چه شکلی اراده رو تیز نگه دارید در چارچوب یک مثلث انرژی که نیروهای بیگانه به شما مسلط نشن دیگه، افسار زندگی از دستتون در نره. و جالب اینجاست که کارلوس کاستاندا تو یکی از مصاحبه‌هاش میگه همین ویژگی عدم تمرکز که اون هم ناشی از حملات پروازگره و کاشت بیگانه است، به طور ناخودآگاه به دقت دوممون منتقل میشه. در واقع آلودگی‌های غیر ارگانیکی هستن که ما از دقت اول به دقت دوم منتقل میکنیم و با خودمون حمل میکنیم. خیلی بده دیگه. این نتیجهش چه اتفاقی میفته؟ تو جهان قصد چه اتفاقی میفته؟ ببین الان فکرت 1000 راه بره، 1000 تا جا باشه،
همین الان فکر کن توی دقت دوم باشی، چون تو دقت دوم جهان قصد میدان عملته، مستقیما کالبد انرژیت حضور پیدا میکنه اونجا. دقت میکنی هی جهان تغییر میکنه، چون گفتیم به هر چی فکر میکنی همون میشه، بلافاصله همون اتفاق میافت. الان یه مثال هم واسهتون میزنم. این باعث میشه که هی پیوندگاه شما پرش میکنه به جاهای مختلف. رویاهاتون ثباتش رو از دست میده، مجموعه تونالهای مختلف رو درک میکنید. این باعث گیجی میشه، باعث میشه شما بیهوش میشی، یک بیهوشی عجیبی به شما دست میده که دیگه ادراک رو رها میکنید و اصلا دیگه حالیمون نیست چی میکنیم تو رویا. همین ویژگی که همین آلودگی غیر ارگانیکی که از دقت اول با خودمون بردیم به دقت دوم. بنابراین بر اساس زبان پیوندگاه بخوایم بگیم، این میشه که پیوندگاه هی سر میخوره، هی سرگردانه تو جهانهای مختلف. و اگر هم دقت کرده باشی توی این رویاهای عادی، یک حالت انیمه پیدا میکنه، خیلی عجیب و غریبه. چون همونطور که اشاره کردم مجموعه تونال دائما داره تغییر شکل میده دیگه. اون چی که داریم ادراک میکنیم یه تغییر پیدا میکنه. مثلا دیوار میبینی تبدیل به پل میشه، برمیگردی میبینی تبدیل به جاده شده، چه میدونم انواع و اقسام تغییرات اتفاق میفته. این به خاطر همون قضیه است. افکار پریشانی که ما از دقت اول به دقت دوم حمل کنیم باعث میشه که در دقت دوم بیهوش باشیم، در رویا اراده و کنترل نداشته باشیم، به جهانهای مختلف پرت میشیم، این بر اون بر. این همون چیزی هستش که بینندگان کهن میگن که پیوندگاه در حالت رویاهای عادی صیاد هستش. نتیجتاً حافظه انرژی ما دائما در حال تغییره. وقتی که حافظه هم دائما در حال تغییر باشه یعنی چیزی نداری بهش ارجاع بدی دیگه، بهش مراجعه کنی دیگه. برعکس دقت اول که یک حافظه ثابت تونال داری، یک حافظه ارگانیک، چون دیگه یک رفرنسی نداری بهش مراجعه کنی، در نتیجه دیگه بیهوش میشی، هوشیاریت از کف میره توی رویاهای عادی. حافظه ای واسط باقی نمیمونه تا با گروه تونال جدید خودت رو بدی و جهان ادراکیت بتونه به انسجام برسه. خیلی عجیبه، همش داره تغییر میکنه دیگه. این نهایتا منجر به بیهوشی میشه. مثال یکی از دوستان ساده که ما بود، خیلی راحت بهتون بگم، گفتش که من دیشب رویایی دیدم داشتم ظرف میشستم، حالا آقا بود دیگه، اصلا به من عجیبم نبود که من اصلا ربطی به ظرف شستن ندارم، من تو آشپزخونه چیکار میکنم، ولی با این حال میگم خیلی عادی داشتم ظرف میشستم و ظرفهای من هم گوشی بودن، گوشی های تلفن همراه. خیلی عجیب بود. بعد میگه همون موقع تشنم شد، یکی از این گوشی ها رو تبدیل کردم به لیوان، زیر شیر گرفتم آب نوشیدم و دوباره لیوان رو تبدیل کردم به گوشی و دوباره شستم آب کشیدم گذاشتم کنار. و جالب اینه که ظرف شستنم که تموم شد رفتم بخوابم، یکی از این گوشی ها رو گرفتم تا کردم به عنوان بالش گذاشتم زیر سرم بخوابم. همین که خوابیدم بیدار شدم، ما بهش میگیم یک تکنیک تعویض رویا، دروازه دوم رویا بینیه. رویا رو تغییر دادم، هوشیار شدم، یعنی چراغ جهان قبلی خاموش شد و چراغ جدید روشن شد، من هوشیار شدم. تازه اون موقع فهمیدم که من بیهوش بودم، حالیم نبود چه کار داشتم میکردم. عرض 20 ثانیه 30 ثانیه این هوشیاری رو به دست میگیره و بیدار میشه و حالا این تجربهش رو توی دفتر خاطراتش مینویسه. حالا کار نداریم. ببینید نکته‌ای هست توی این تجربه، تا زمانی که شما هوشیاری رو به دست نگیری حافظه انرژیت در دسترست نخواهد بود. اوکی؟ به محض اینکه این شخص، این سالک رویا بین ما هوشیار شد، اون موقع تونست یادآوری بکنه ای من مشغول چه کارهای مضحکی بودم. دقت میکنید؟ اینه که در موضوعهای رویا بینی باید یکی پس از دیگری گشوده بشه. یعنی اول شما باید هوشیاری رو بگیری تا بفهمی هر موضع پیوندگاه یک حافظه رو حمل میکنه. این از این به عنوان یک مثال خواستم بهتون بگم. حالا حالتی رو در نظر بگید، انسان عادی که دائما در خواب شبانش داره رویا میبینه، پیوندگاهش سیاله، یک لحظه هوشیاریش رو به دست بگیره بنا به دلایلی که تصادفی هم این اتفاق میفته، آگاه بشه که آقا من دارم رویا میبینم، چه اتفاقی میفته، بلافاصله پیوندگاه فیکس میشه،
بلافاصله سرشیرگیری‌ها فیکس میشه، مجموعه تونال فیکس میشه. این تازه میفهمه این توی یک جهان پایدار وجود داره. بلافاصله من دیگر رو تجربه میکنه. ببینید این تجربه چقدر عجیبه. واسه همینه که اون اوایل اولین بار کسی که بخواد هوشیار بشه تو رویا خیلی هیجان زده میشه، مثل خود من. واضحه دیگه. حالا بعضیا میترسن، حالا کار نداره. ما خیلی هیجان زده شدیم که بعد اون حالا یک تمرین‌های پایدارسازی جهان‌های رویا داره برای رسیدن به انسجام و یک نواختی که نهایتاً تو اون موضع نقطه تجمع شما به ادراک کلی جهان برسید. این نکته هم میخواستم بهتون بگم که وقتی هوشیاری رو به دست بگیرید که حالا تمرین‌های خاص خودش رو در رویا بینی داره، سالک اراده‌اش رو متمرکز میکنه. در این صورت به همین ترتیبی که این جهان تونال فیزیکی رو سازماندهی کرده، از ابتدای کودکی یاد گرفته این جهان رو بسازه، به همین ترتیب جهانهای رویا رو هم خواهد ساخت و سفر به ناشناخته‌اش به طور منسجم پیش خواهد رفت. میتونه ناشناخته رو مرتب کنه، همه این لایه‌های دیگر کیهانی رو با انضباط خودش کاوش کنه و با آگاهی درش گام برداره و عمل کنه. بچه‌ها چرا مسیر الکل هوش نداره؟ چرا بیهوشی داره؟ دلیلش چیه؟ من توی یکی از جلسات رویا بینیم دیدم انسانی که درانکه، انسانی که مست میکنه، پیوندگاهش به چرخش در میاد. پیوندگاه وقتی میچرخه یعنی ثابت نیست دیگه، یعنی هی سرشیرگیری ها تجدید میشه، هی حافظه تغییر میکنه. حافظه تغییر بکنه یعنی من نمیدونه با چی کار کنه دیگه، کلا حافظه رو میندازه پارکینگ. واسه همینه که هوشیاریش رو از دست میده. اینه که ما میگیم مسیر الکل هوش نداره و هم که کلا اصلا باهاش مخالف. یکی از اون داستانا بود دیگه، با کارلوس کاستاندا میرن توی شهر یه انسان مستی رو میبینن. حالا داستان خودش رو داره، میتونید تو کتاب کارلوس کاستاندا بخونید. نمونه دیگه مثلا بگم بچه‌ها، نوزادها پیوندگاه سیاری دارن چون هنوز دنیا رو نساختن دیگه. نوزادها میگن تقریبا ناوالن، تو تمرکز ناوال زندگی میکنن. اینقدر که پیوندگاهشون سیاله، تلو میخورن. ببینید کودکان حتی تا 6 ماهگی پرواز میکنن، باورتون نمیشه. اینم دیدن و گزارش کردن خیلی ها، به همون ترتیبی که دایناسورها یک زمانی پرواز میکردن. خیلی عجیبه دیگه، به خاطر پیوندگاه. سفرهای ناوالی هن اینا. دیوانگان به طور تصادفی میبینن. چطور میبینن؟ به خاطر اینکه پیوندگاهشون سیاله. دیوانه ها کودکانی هستند که آموزش ها رو به درستی نتونستن سازماندهی کنن و سرشیرگیری های این جهان رو فیکس کنن، همین جهان فیزیکی رو. اینها یه خود عقب موندن، از نظر حافظه دچار اختلال شدن. همینها اتفاقا خیلی از موجودات غیر ارگانیک رو میبینن به طور تصادفی. خیلی از حیوانات هم همینطور. چرا حیوانات به طور تصادفی میبینن؟ چون مجهز به منطق تونال ما نیستن. زبان مال انسانه که پیوندگاهش رو میخکوب کرده توی دقت اول و کارلوس ناگزیر بود برای کوچک کردن تونالش حتما چند بار مواد توهمزا مصرف بکنه. دقت میکنه. خود همزادها رو خیلی از این حیوانات میبینن، مثل سگ و گربه و کلاغ و غیره. خب دیگه کافیه. ادامه بحث رو هم در ویدیوی بعدی دنبال خواهیم کرد. خیلی ممنون که همراهمون هستید. ضمناً بچه‌ها حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب نوبالیسم مدرن خوب واسه‌تون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نوبالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون هم نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو واسمون کامنت کنید تا هر چه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوبالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی که لینکشون تو بخش توضیحات همین ویدیو قرار داره دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر هوش پایدار بمونید.